اشارپ گل برجسته همیشه خاص و زیباه. سحرخورشیدیان هستم از بافتنی قشنگه با جدیدترین اشارپ. آره ببینید چقدر خوشگله. یه بافت برجسته داره ولی 3 سوته بافته میشه. مصرف کامواش خیلی به صرفه هستش. کامواهای مناسب رو بهتون میگم، هر کدومو که دوست دارید انتخاب کنید. برخلاف همیشه که من با بهترین مارک میبافتم و دوست دارم که همیشه کارم بهترین باشه، این بار به درخواست شما با کاموای ایرانی بافتم. این کاموا نوتا هستش، میشه بافت. اما البته که وقتی با کاموای مناسب میبافیم، ببینید این کاموای موهر هستش که من فقط چند اولش رو بافتم. ببینید چقدر لطیفه، چقدر قشنگه. ولی این کاموا رو ببینید، خواستم تفاوتش رو کاملا متوجه بشید. اما با این حال با این کاموا هم میتونید ببافید. همونطور که گفتم دوستان بافتن دیگه. توی گروه عکس گذاشتیم که با کاموای ایرانی هم بافتن. کامواهای مناسبش پاپاتیا کیک هستش. 2 کلاف میخواد. این کلاف 150 گرمه، 540 متر. کاموای دیگه که میتونید استفاده کنید یارنارت فلاورزه، 250 گرمه، 1000 متر. یا اگه خواستید با این نخ موهر ببافید، اینم 500 متریه. 2 کلاف کافیه، متراژش بالاه. اما نخ ایرانی 100 گرمی اگه خواستید حتما 3 کلاف یا 4 کلاف میبره. قلاب هم که باید متناسب باشه. 3.5 اوکی. لایکو بزن، کامنت هم بذار، بریم که ببافیم. ده خیلی مهم بگم بهتون، قبل از اینکه بخوایم بریم ببافیم یه دفتر رو خودکار بیارید. نکته هایی که میگم کلا برای خودتون نوت برداری داشته باشید، یادداشت برداری داشته باشید. این کار کمک میکنه که خیلی سریعتر ببافید برای تکرارهای بعدی، چون هر 4 رنج بافتمون تکرار میشه، خیلی سریعتر این رو ببافید. از یادداشت برداری برای تمام آموزش ها استفاده کنید. خیلی خوبه دیگه. اون 12 روزه که خاطرتون هست دفترها خیلی کمکمون بودن. و اتفاقا یه سوالی که همیشه دارید اینه که میتونیم با نخ ایرانی اشارپ ببافیم یا نه. اشارپ باید با یه نخی ببافید که لخت باشه. خب حالا ببینید این الان نخ ایرانی نوموتا هستش. اشارپ قبلی که یاد دادم، اشارپ توری رو یکی از دوستان با نخ فکر میکنم اکریل بود اگه اشتباه نکنم، تو گروه هستش عکسش، با اکریل بافتن. خیلی هم قشنگ شد. حالا منم این بار براتون با همین نخ ایرانی میبافم. قلابم شماره 3 هستش. به شماره قلاب دقت کنید. یه حلقه جادویی میزنیم برای شروع باف. ببینیم به این صورت نگه میداریم، دور 2 انگشت میچرخونیم، این حالت ضربه شکل بگیره. از پایینی رد میشیم، بالایی رو بیرون میکشیم. 3 زنجیر اولین پایه بلند، 2 پایه بلند میبافیم. 1 2 زنجیر میزنیم و این الان شد 3 پایه بلند. نخ روی قلاب داخل حلقه، نخ رو بیرون میکشیم. 2 پایه ها یکی میشه. این پایه بلند. 2 دیگه پایه بلند میبافیم. پس شد 3 پایه بلند که اولیش 3 زنجیره هست و بعد 2 پایه بلند. 2 زنجیره، 3 پایه بلند. 1 زنجیره میزنیم. این کناره بافتمونه، هم این سمت هم این سمت، به همین صورت میره بالا. اینا اسمشو میذاریم ابتدای بافت. 3 زنجیره، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند. 1 زنجیره میزنیم و 1 دسته دیگه مثل همین باید ببافیم. پس 3 پایه بلند میبافیم. 2 3 2 زنجیره میزنیم و 3 دیگه پایه بلند میبافیم. این میشه دسته انتهایی. هر 2 1 بافته، فقط اولی با 3 زنجیره شروع میشه. حالا حلقه رو جمع میکنیم، نخ رو میکشیم، بسته میشه به این شکل. شروع رجمون 3 زنجیره میخوایم. بعد از اینکه 3 زنجیره رو بافتیم، همون پایه انتهایی باید بافته بشه. چی بود؟ 3 پایه بلند، 1 2
2 تا زنجیره 1 2 و داخل همین فضا 3 پایه بلند. حالا این 3 تا رد میشه و مدل بافتمون رو میخوایم داخل این فضا ببافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، داخل این تک زنجیره 1 پایه بلند میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره داخل همین فضا 1 پایه بلند میبافیم، 3 تا زنجیره میزنیم. به جز این پایه ابتدایی 3 زنجیره، یه وی بافتیم داخل فضای زنجیره‌ای که 2 تا زنجیره داره، 3 تا زنجیره، داخل 2 تا زنجیره فضای 2 زنجیره همون بافت قبلی تکرار میشه، 3 پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند. به خاطر اینکه تمرکزمون بره روی بافت مدل، من این ابتدا انتها رو تعدادش رو اینا رو دیگه نمیگم، فقط میگم که ابتدا رو میبافیم انتها رو میبافیم. الان میخوایم برای رج سوم ابتدا ببافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم داخل فضای زنجیره همون بافت قبلی تکرار میشه، 3 پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند. سه تا پایه بلند رو میبافم. بریم برای رج سوم مدلمون. 4 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4. حالا این فضا، این 3 تا پایه که رد میشه، فضای زنجیره‌ای هم رد میشه، ما میایم سراغ این 2 تا پایه. روی پایه بلند اول باید 2 تا پایه بلند برجسته از رو ببافیم. نخ روی قلاب، از روی بافت دور پایه میچرخیم، قلاب رو به این صورت میچرخونیم، نخ رو بیرون میکشیم و میبافیمش. پایه بلند رو بافتیم. دوباره نخ روی قلاب، زیر همین پایه وارد میشیم، همونجا یعنی روی همین پایه اول پایه بلند برجسته از رو میبافیم. داخل فضای زنجیره‌ای باید پایه پفکی ببافیم، به این صورت که 4 مرتبه پایه متوسط میگیریم، نخ روی قلاب داخل حلقه، داخل فضا نخ رو بیرون میکشیم، 2 تا 3 تا و 4 تا. حالا نخ روی قلاب میگیریم و به یک باره از تمام حلقه ها رد میکنیم، 1 زنجیره. 2 مرتبه دیگه این بافت رو تکرار میکنیم، 1 2 3 و 4. 4 تا پایه متوسط میگیریم و به یک باره یکی میکنیم، 1 زنجیره سرش میزنیم، 1 مرتبه دیگه، 1 2 3 4. میتونید 3 تایی هم بزنید، نخ میگیریم و یکی میشه. دوباره میایم روی این پایه، 2 تا بلند برجسته از رو میبافیم، دقیقا مثل اون سمت اولی رو بافتم، نخ روی قلاب، از روی بافت دور پایه میچرخیم، نخ رو بیرون میکشیم و 2 تا حلقه هایی که داریم رو یکی میکنیم. 4 تا زنجیره میزنیم و زنجیره این 3 تا پایه رد میشه، داخل فضای زنجیره کناره که داریم همون بافت قبلی تکرار میشه، 3 پایه بلند 2 زنجیره و 3 پایه بلند. 2 3. رج 4 پایه ابتدایی رو میبافیم، 3 تا زنجیره رو میزنیم، این قسمت رو میبافم مثل قبل. رج 4 هستیم. خب ببینید حالا اول که 5 تا زنجیره میزنیم، 3 4 5. ما اینجا برگشتیم، این پایه ها الان شده برجسته از زیر، درسته؟ روی اولی باید ذرتی ببافیم، اما ذرتیمون رو باید از پشت ببافیم. ذرتیمون برجسته هستش، ببینید نخ روی قلاب، یه کمی دقت کنید، از پشت بافت، یا اینکه بافتمون رو به این سمت میچرخونیم، این پایه رو کار داریم. ببینید اینجا چه برجسته از زیر یا برجسته از پشت که میگیم.
وقتی که این طرفی برگردونیم مشخصه اینجا میخوایم ببافیم. 4 مرتبه پایه بلند میبافیم، بلند برجسته از رو، نخ روی قلاب، دور پایه. ببینید الان بالا سر اون اومدم. دومی، سومی و 4می. خب حالا خوب دقت کن. قلاب رو بیرون میاریم، از پشت بافت از اولی، یعنی از این سمت از اولین پایه وارد میشیم، این حلقه رو میگیریم بیرون میکشیم. ببینید این تا شدنه باید به سمت داخل باشه. بیرون کشیدم، 1 زنجیره میزنم، افتاد این و چون روی بافت ما اینجاست. پایه دوم 2 تا بلند برجسته از زیر میبافیم، نخ روی قلاب، باز برگردونیم از این ور راحت تر میبینیم. دور پایه میچرخیم، بلند برجسته از زیر، نخ روی قلاب، بالا سر همون پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. به این صورت 2 تا زنجیره میزنیم، پایه اول رد میشه، ما بین اول و دوم پایه کوتاه میبافیم. 1 زنجیره میزنیم، دوباره ما بین 2 تای بعدی پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم. برعکس این بافت این سمت بافته میشه. روی اولین پایه‌ای که میبینیم، ببینید الان اینجا 2 تا زیر داریم میبینیم، روی اولی 2 تا بلند برجسته از زیر باید ببافیم، نخ روی قلاب، از پشت بافت دور پایه میچرخیم بالا سر اونی که بافتیم، 1 دونه دیگه میبافیم. حالا میرسیم به پایه دوم که باید روش ذرتی ببافیم، نخ روی قلاب، بلند برجسته از زیر بافته میشه، 1 بافتیم، 3 تا دیگه باید ببافیم، 2 3 و 4. قلاب رو بیرون میکشیم، از اولین پایه از اون 4 تا که بافتیم وارد میشیم، حلقه رو میگیریم به داخل تا میکنیم، بیرون میکشیم و زنجیره میزنیم. این زنجیره برای خود ذرتی هستش، ما 5 تا دیگه زنجیره میزنیم، 3 4 5. میریم داخل فضای زنجیری، همون بافت تکرار میشه، 3 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 3 پایه بلند. به این شکل. رجه 5 رجه هستش که از 2 طرف گل جدیدمون اضافه میشه. اولش رو ببافم، ابتدای بافت رو بافتم مثل 3 زنجیره و این بافت صدفی. حالا 2 تا زنجیره میزنیم، داخل این فضای زنجیره‌ای 1 پایه بلند میبافیم و دوباره 2 تا زنجیره میزنیم. خب ببینید این ذرتی ما هستش، بهش کاری نداریم. میایم روی این 2 تا، روی اولی باید ذرتی ببافیم، این بار از رو میبافیم. پس نخ روی قلاب، از روی بافت 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. یعنی وقتی که رجه فردیم بافت برجستمون رو هستش، وقتی رجه زوج هستیم بافت برجستمون زیر هستش. 3 تا بافتم، 4 رو میبافم، بیرون میکشیم، از اولی رد میشیم. حالا ببینید به این سمت تا میشه به خارج، تا میشه حلقه نخو بیرون میکشیم و 1 زنجیره میزنیم. روی پایه دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، 1 دوباره نخ روی قلاب میگیریم، زیر همین پایه که بافتیم 1 دیگه میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم،
داخل فضای تک زنجیره ما بین دو تا پایه کوتاه رج قبل یک پایه کوتاه می‌بافیم. 2 تا زنجیره میزنیم. اینجا 2 تا پایه بلند داریم، روی بلند برجسته داریم. روی اولی 2 تا بلند برجسته از رو بافته میشه، نخ روی قلاب. زیر همین پایه که بافتیم یه نخ دیگه بیرون میکشیم و بلند برجسته از روی دوم رو میبافیم. روی دومین پایه که باقی مونده دوباره باید 4 تا بلند برجسته از رو ببافیم و تبدیلش کنیم به پایه ذرتی. 2 3 4. قلاب رو بیرون میکشیم، از اولی وارد میشیم، بافت رو به اون سمت تا میزنیم و بیرون میکشیم، زنجیره میزنیم. اون زنجیره برای خودش بود. 2 تا دیگه زنجیره میزنیم. داخل فضای زنجیره رج قبل یک پایه بلند میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و بافت انتها رو میبافیم. 3 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 3 تا پایه بلند. 2 3. حالا ببینیم که چی شد. بشه. ابتدای رج ششم رو ببافم. برای رج ششم 3 تا زنجیره میزنیم. خب حالا میایم ببینید میشه دقیقاً اینجا همین رج اولمون. خب فقط با این تفاوت که اینجا پایه وی بود، اینجا وی برجسته میشه. نخ روی قلاب، از پشت بافت دور این پایه میچرخیم و بلند برجسته از زیر میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره بالا سر همین وارد میشیم و یه زیر دیگه میبافیم، بلند برجسته از زیر. 3 تا زنجیره میزنیم. میرسیم به این قسمت. خب ذرتی که الان اینجا پشتش به ماه رد میشه، میایم به این 2 تا پایه بلند برجسته هستیم. میرسیم اینجا، باز مثل این رد روی اولی که داریم میبینیم از پشت بافت 4 تا بلند برجسته از زیر روش میبافیم. دور پایه، کلا پایه برجسته دور پایه بافته میشه، روی گندمی بافته نمیشه. 3 تا 4 تا بیرون میاریم. از اولی از این قسمت از پشت بافت وارد میشیم، حلقه نخ رو بیرون میکشیم، یک زنجیره میزنیم. روی پایه بعدی 2 تا زیر میبافیم. اولی رو بافتم، دومی نخ روی قلاب بالا سر اون، همونجا که بافتیم فقط میفته بالا سرش بدون اینکه زنجیره بزنیم. این زنجیره پایه کوتاه رو رد میکنیم، میایم این سمت. روی اولین پایه که میبینیم 2 تا زیر میبافیم. اولی رو بافتم، نخ روی قلاب بالا سر همین پایه از پشت بافت دورش میچرخیم و پایه زیر رو میبافیم. روی پایه دوم 4 تا زیر میبافیم. 1 2 3 و 4. قلاب رو بیرون میاریم، از اولی وارد میشیم، حلقه رو میگیریم بیرون میکشیم، زنجیره میزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم، میایم سراغ این پایه بلنده. از پشت بافت پایه بلند برجسته از زیر میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم، یه زیر دیگه بالا سر همون میبافیم روی همون پایه بلند. 3 تا زنجیره و بافت انتهایی. انتها ابتدای رج 7 رو میبافم. رسیدیم به رج 7 و یه نکته ای که باید بهتون بگم، هر 4 رج از 2 سمت گل جدیدمون اضافه میشه. ما الان رج 7 هستیم، خب رج 5 اضافه کردیم. 4 تا زنجیره میزنیم، 3 4. خب ببینید این بافت دقیقاً همین بافته. اوکیه؟ الان باید
روی اولین پایه 2 تا بلند برجسته از رو ببافیم. نخ روی قلاب، دور پایه دومی میفته زیرش. داخل فضای 2 زنجیره 4 مرتبه پایه متوسط، یعنی نخ روی قلاب داخل فضا نخ رو بیرون میکشیم، نگه میداریم، نمیبافیم. 4 مرتبه نخ رو میگیریم، به یک بار بیرون میکشیم، 1 زنجیر میزنیم. 2 مرتبه دیگه تکرار میکنیم، نخ روی قلاب، وارد حلقه میشیم، 1 نخ بیرون میکشیم. این میشه پایه متوسط، نگهش میداریم. دومی، سومی و 4. حالا یکی میشه، زنجیر میزنیم. بعدی 1 2 3 4. یکی میشه. روی پایه بلند جان اندازید، 2 تا بلند برجسته از رو میبافیم. نخ روی قلاب، از روی پایه، ببینید اینجا گندمیه، روی پایه وارد میشیم، نخ رو بیرون میکشیم و مثل پایه بلند دیگه میبافیمش. دوباره نخ روی قلاب، زیر همین یکی دیگه میبافیم و 4 تا زنجیر میزنیم. 3 4. میایم این قسمت ذرتی که مثل همیشه رد میشه و ما روی اولین پایه از این 2 تا یه ذرتی دیگه میبافیم. پس 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 2 نخ روی قلاب، دور پایه از روی باف میچرخیم، نخ رو میگیریم و پایه بلندمون رو میبافیم. 4 تا. قلاب رو بیرون میاریم، از پایه اول از روی باف وارد میشیم، بافت رو تا میکنیم، حلقه نخ رو بیرون میکشیم، زنجیر میزنیم. و حالا ببینید ما باید این 2 تا پایه رو با هم یکی ببافیم. نخ روی قلاب میگیریم، از این قسمت که همیشه وارد میشدیم وارد میشیم، اما از اینجا بیرون نمیام، میرم پایه بعدی رو هم رد میکنم. میبینید روی قلاب 2 تا پایه رو گرفتم. حالا نخ رو میکشیم، از همونجا که وارد شده بودیم بیرون میکشیم. پایه بلند برجسته از روی که یکی شده، نخ رو میگیریم، 2 تا یکی، 2 تا یکی. روی پایه دوم ذرتیمون رو مثل همیشه میبافیم. 4 تا بلند برجسته از رو پشت سر هم روی پایه دوم میبافیم. 3 و 4. قلاب رو بیرون میارم، از اولی وارد میشم، حلقه نخ رو میگیرم، بیرون میکشم، زنجیره رو میزنم. 1 2 3 4 تا زنجیره و این بافت مثل ابتدا بافته میشه. یک کمی سریع‌تر. روی پایه بلند 2 تا پایه بلند برجسته از رو. داخل فضای زنجیره‌ای باید 3 تا پایه پفکی ببافیم. پس 4 تا پایه متوسط رو گرفتم و یکی میشه. دوباره 1 2 3 4. برای اینکه مصرف نختون کمتر بشه میتونید این پایه رو 3 تایی هم ببافید. یکی شد. دوباره 1 2 3 4. یکی میشه. زنجیره سرش و روی پایه دوم 2 تا بلند برجسته از رو، نخ روی قلاب، یکی که بافتم دوباره زیر همون بلند برجسته از رو بافته میشه و 4 تا زنجیر. به این شکل. ابتدا و انتهای رج هشتم بافته میشه. رج هشتم هستیم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنیم. خب فضای زنجیره رد میشه، میایم روی این 2 تا برجسته. روی اولی دقیقا مثل این رج اینجا باید ذرتی برجسته از زیر ببافیم. پس
از پشت باف دور پایه اول 4 تا بلند برجسته از زیر میبافیم، نخ روی قلاب. از پشت باف دور پایه رد میشیم، نخ رو بیرون میکشیم و پایه بلند رو میبافیم. سومی بالا سرش میفته و 4 رو قلاب رو بیرون میاریم، از پشت باف از اولی وارد میشیم، حلقه رو میکشیم، زنجیر. روی پایه بعدی باز از پشت بافت، ببینید این گندو میشه ولی از پشت بافت دور پایه میچرخیم، 2 تا بلند برجسته از زیر میبافیم، نخ روی قلاب بالا سرش میفته، دومی رو که میخوایم ببافیم. 2 تا زنجیره میزنیم، ما بین این 2 تا پایه یک پایه کوتاه میبافیم. 1 زنجیره میزنیم، ما بین 2 تا پایه بعدی پایه کوتاه. 2 تا زنجیره میزنیم و روی اولین پایه 2 تا زیر میبافیم، نخ روی قلاب از پشت پایه دور پایه میچرخیم، نخ رو بیرون میکشیم، پایه بلند رو میبافیم، نخ روی قلاب بالا سر اون یه دونه دیگه میبافیم و روی پایه بعدی ذرتی از زیر میبافیم. از پشت باف 4 مرتبه پایه بلند برجسته از زیر میبافیم، نخ روی قلاب این پشت وارد میشیم، بالا سر اون دومی، سومی و 4 قلاب رو بیرون میاریم، از اولی وارد میشیم، حلقه رو میگیریم و بیرون میکشیم و زنجیره میزنیم. 5 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 میرسیم به گل آخر. خب ببینید ما اینجا یه دونه پایه داریم، درسته؟ روی اون پایه باید ذرتی زیر رو ببافیم. اینجا برمیگردونیم به پشت باف، راحت تر میبافیم. 3 و 4 این سمت روی بافته، این قسمت پشت بافته. بیرون میاریم، از اولی وارد میشیم، حلقه نخو بیرون میکشیم، زنجیرش رو میزنیم. اینجا الان کامل شد. 5 تا زنجیره به جز اون یه دونه که برای خودشه. 4 5 و حالا این قسمت دقیقاً مثل این قسمت بافته میشه. روی پایه اول باید ذرتی ببافیم، روی پایه دوم، پایه بلند دوم باید 2 تا پایه بلند برجسته از زیر ببافیم. 2 تا زنجیره بزنیم، اینجا پایه کوتاه ببافیم، ما بینشون 1 زنجیره، ما بین 2 تا پایه کوتاه 2 زنجیره، روی پایه اول 2 تا زیر میبافیم، روی پایه دوم ذرتی میبافیم و در آخر 5 تا زنجیره. اگه نیاز هست برگردید این قسمت رو ببینید. من ببافم، ابتدا هم میبافم، برای رج 9 برمیگردم. پایان رج 8 و رج 9 دقیقا مثل رج 5 هستش. ما این قسمت پای بلند اضافه میکنیم، یعنی ابتدا و انتها، اما روی این قسمت وسطی به جای پای بلند برجسته از رو میبافیم. ببافیم بهتون بگم. 2 تا زنجیره میزنیم، داخل این فضای 5 زنجیره پای بلندمون رو میبافیم، دوباره 2 تا زنجیره میزنیم. پس این شد یه دونه دیگه گل جدیدمون اضافه میشه، یعنی یه دونه است، میشه 2 تا، حالا میشه 3 تا چون این تمام شده. این پایه رد میشه ذرتی، این بار ذرتی برجسته از رو هستش دیگه. 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، 2 3 و 4. خیلی مدل راحتیه. از روی باف از اولی وارد میشیم، حلقه نخو میگیریم بیرون میکشیم، 1 زنجیر. روی پایه دوم 2 تا بلند برجسته از رو بافته میشه، نخو میگیریم دور پایه دومی رو هم میبافیم.
2 تا زنجیره میزنیم داخل فضای تک زنجیره ما بین پای کوتاه ها پای کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این 2 پایه بلندیه. روی پایه اول بلند برجسته از رو میبافیم و یکی دیگه زیرش میبافیم. روی پایه دوم ذرتی برجسته از رو، یعنی 4 مرتبه باید پایه رو ببافیم. 1 2 3 4. قلاب رو بیرون میاریم، از اولی وارد میشیم، حلقه نخون میگیریم بیرون میکشیم، زنجیره میزنیم. حالا میرسیم به این گل وسطی که اینم باید تبدیل بشه به گل جدید. 2 تا زنجیره میزنیم، نخ روی قلاب دور این پایه، بلند برجسته از رو میبافیم به همین راحتی. دوباره 2 تا زنجیره و این قسمت دوباره تکرار همین قسمت، یعنی از اینجا باید ببافیم و وقتی که به فضای زنجیره‌ای میرسیم 2 زنجیره پایه بلند، 2 زنجیره انتها ابتدای رژه 10 میبافم، برمیگردم. شد. ببینید بعد از این پایه برجسته که بافتم 2 تا زنجیره ذرتی که رد شد روی اولین پایه، از این 2 تا ذرتی روی دومی 2 تا بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره داخل فضای تک زنجیره ما بین پایه کوتاه ها پایه کوتاه، 2 تا زنجیره روی پایه اول از اون 2 تای رژه قبل، 2 تا بلند برجسته از رو، روی دومی ذرتی برجسته از رو، 2 تا زنجیره داخل فضای زنجیره پایه بلند، 2 تا زنجیره. انتها رو بافتم، ابتدا رو بافتم، برگشتم. رژه 10 هستیم. 3 تا زنجیره میزنیم، از پشت باف دور این پایه دقیقاً همینه، ببینید همینه. اینم میبافم این رژ رو که این نکته رو بگم دیگه، همینه، تکرار بلند برجسته از زیر، 2 تا زنجیره بلند برجسته از زیر، 3 تا زنجیره میزنیم، ذرتی رد میشه. از این 2 تا پایه که داریم روی اولی 4 تا بلند برجسته از زیر میبافیم و ذرتیش میکنیم. 1 2 3 4. از پشت باف از اولی وارد میشیم، حلقه نخون میگیریم بیرون میکشیم، زنجیره میزنیم. روی دومی از پشت باف 2 تا زیر میبافیم. 1 2. این قسمت رد میشه، میایم این طرف روی اولی 2 تا زیر میبافیم. 2. روی دومی 4 تا بلند برجسته از زیر میبافیم که ذرتی میشه. 3 4. قلاب رو در میاریم، از اولی وارد میشیم، حلقه رو میگیریم بیرون میکشیم، زنجیرش رو میزنیم. خب ببینید الان رسیدیم به این یه دونه، همونه دیگه. 3 تا زنجیره میزنیم، انگاری که همینه، به جای پای بلند برجسته از زیر داریم. از پشت باف یه دونه بلند برجسته از زیر میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره بالا سرش بلند برجسته از زیر میبافیم. 3 تا زنجیره و این بافت مثل این بافت بافته میشه. ذرتی رد میشه روی این 2 تا، روی اولی یه ذرتی بافته میشه، روی دومی 2 تا زیر بافته میشه، اینا همه رد میشه، میایم این سمت. روی اولی 2 تا زیر، روی دومی بلند ذرتی برجسته از زیر بافته میشه. 3 تا زنجیره میزنیم، میایم این قسمت هم پایه وی میبافیم. 3 تا زنجیره انتها ابتدا. ببافم. این تا اینجا رژه 10. الان می‌خوایم رژه 11 رو ببافیم. رژه 11 ما کدوم رژه؟ این رژه. شماره
رج 7، یعنی هر رجی که میخواین ببافید 4 رج برگردید عقب‌تر نگاه کنید. رج 7 با توجه به اینکه ادامهش رو شما خودتون باید ببافید، من الان براتون توضیح میدم. با توجه به توضیحات ببافید که ملکه ذهنتون باشه. همونطور که گفتم حتما از رج اول شروع کنید به یادداشت کردن، برای خودتون نشونه بذارید، با توجه به اونا پیش میرید. بافتتون، کارتون خیلی سریعتر میشه. میخوام که شما خودتون راه بیافتید، بتونید ما بقیش رو خودتون ببافید. خدا رو چه دیدید؟ شاید در آینده وقتی که مدل جدیدی دیدید حتی بتونید اون رو ببافید، از روی مدل تشخیص بدید که چه بافتی هستش، ببافید. برای رج 11 ما باید 4 تا زنجیره بزنیم و روی این پایه 2 تا بلند برجسته از رو ببافیم. داخل فضای زنجیره 3 تا پایه پفکی ببافیم. دوباره روی پایه دوم 2 تا بلند برجسته از رو، 4 تا زنجیره میبافیم. ذرتی رد میشه، میایم روی این 2 تا، روی اولی یه ذرتی میبافیم. اینجا اولی ذرتیمون برجسته از رو هستش. روی این 2 تا ببینید اینجا دومی و اولی از این سمت باید یک پایه یکی شده ببافیم، یعنی روی این 2 تا با هم یک پایه میبافیم مثل اینجا. و بعدش این سمت یک پایه دوم باقی مونده که روش ذرتی از رو میبافیم. 4 تا زنجیره میزنیم و یک مرتبه دیگه همین بافت تکرار میشه و دوباره این گل مثل این گل بافته میشه. میرسیم به این قسمت مثل این بافته میشه. پس 3 تا بافت ما میشه 3 تا. من ببافم برگردم بهتون نشون بدم. بفرمایید. بافتم. رج 12 میشه رج 8. اگه برگردیم ببینید 5 تا زنجیره داریم. اینجا 2 تا پایه بلند برجسته داریم. روی اولی باید ذرتی زیر ببافیم، روی دومی 2 تا زیر ببافیم. 2 تا زنجیره میزنیم. این قسمت ما بین 2 تا پایه اول پایه کوتاه میبافیم، یک زنجیره ما بین این 2 تا پایه کوتاه و دوباره 2 تا زنجیره. برمیگردیم پشت باف. این 2 تا پایه‌ای که داریم روی اولی باید 2 تا زیر ببافیم، روی دومی ذرتی از زیر ببافیم. 5 تا زنجیره میزنیم و روی این پایه وسط، پایه بلنده، ذرتی از زیر میبافیم. 5 تا زنجیره میزنیم و بافتمون تکرار میشه. من میخواستم رج 12 رو ببافم، اما دیدم که اینجا رج آخره، یعنی هر تکراری که ببافیم، هر 4 رجی که ببافیم و یک گل اضافه بشه، رج 11 اینجا اینو بذاریم نشونه. اینی که یک ذرتی تکی میبافیم میشه آخرین رج ما. دوتایی نیستش، تکیه. اینجا میشه آخرین رج. نیازی هم نیستش که بالاش بافته بشه، همینطوری خودش قشنگه. حالا نکته هایی که باقی میمونه ببینید 1 گل، 2 گل، 3 گل. هر 4 رج یک گل جدید اضافه میشه. و اینکه در آخر ما میتونیم بافتمون رو بشوریم، پهن کنیم، خودش یه نوع بخار میشه، یا اینکه با فاصله 4-5 سانت فقط بخار بزنید. اتو رو روی بافت نکشید، فشار هم نیارید، به این خاطر که اینا میخوابه. فقط با یه فاصله کم بخار بزنید، بذارید بافت سرد بشه. البته که قبلش میتونید سوزن کشی کنید. ببینید به این صورت وقتی سوزن کشی بشه بافتمون باز میشه. و اینکه هر سوالی هم داشتید میتونید همینجا زیر پست یوتیوب، زیر همین ویدیو توی کامنت ها ازم بپرسید، جواب میدم. یه بافت خیلی آسونیه، میگم که کاموا هم کم میبره. مرسی که همراه هم بودید و اگه تا اینجا بودی و لایک نذاری لایک رو بزن، کامنت هم بنویس. بریم برای آموزش بعدی. یه کوچولو بهتون آموزش بعدی رو هم نشون بدم. آموزش بعدی 2 میله. حالا برید حدس بزنید که چی هستش. این قسمتش رو بهتون نشون بدم. از اینجا بافت شروع شده، 2 طرفش کش بافته و این قسمت هم که میبینید یه پیچ خوشگله. حالا بگید این چی میخواد بشه؟ چه مدلیه؟
عکساتون رو بهم بگید.